مشترک مورد نظر خاموش می باشد. چرا گوشی اسکندر خاموشه؟ بذار به فرهان زنگ بزنم. الو؟ الو فرهان، من جانانم. هرچی به اسکندر زنگ میزنم جواب نمیده، گوشیش خاموشه. تو میدونی اون کجاست؟ آره میدونم، اون تو بازداشتگاهه. چی؟ بازداشت؟ اون چرا بازداشت شده؟ با یه نفر دعوا کرده بود، الانم دارم سعی میکنم که آزادش کنم. دعوا؟ اما با کی دعوا کرده؟ الان حالش خوبه؟ چیزیش نمیشه، حالش خوبه. رفتم دیدمش، الانم بیرونم، باهات بعداً حرف میزنم. باشه، قطع میکنم. خداحافظ.